مادر جان بچه داری شما؟ یه دختر دارم. مادر جان الان بهش زنگ میزنی؟ بله زهرا ماما. جانم ماما سلام قربونت برم. خوبی ماما؟ دلم تنگ شده ماما. بمیرم برات ماما بمیرم برات. چیکار کنم ماما؟ دیشب یلدا بود خودم و شوهرم و بچه هم دایمش تو جلو چشم بودی. دلم بمیرم ماما مادرات اینجا بودی. هر کاری میکنم شوهرم رو نمیتونم راضی کنم تو رو بیاریم تو خونه ماما من قربونت برم. بیا پلو خودت ماما. بیا پلو خلیل خوشگله. ماما میام چه زهرای خوشگله. چه دختر خوشگله. ماما میام به سر میزنم خیالت راحت داشته دورت بگردم میام قربونت برم. خدا میام سر میزنم گرفتارم. من وقتی مادرم فوت کرد رفتم پاشو بوسیدم، چون خیلی جاها منو بغل کرده بود، خیلی جاها منو حمل کرده بود با خودش تو شکمش. بعد از به دنیا اومدنم این شهر اون شهر، این روستا اون روستا منو برده بود. من مدیون اون پاها بودم. ما مدیون خیلی چیزها هستیم که از یاد بردیم.